سلام. اگر درس‌های قبلی رو نگاه کرده باشین، حتما تا الان 6 تا حرف اول انگلیسی رو یاد گرفتین و اگه در این کانال تازه واردین، میتونین با استفاده از لینک بالا از درس‌های قبلی استفاده کنین. این جلسه قرار حروف انگلیسی G, H, I رو یاد بگیریم. بریم درس امروز رو شروع کنیم. Letter G. حرف G. صدای حرف G G. G. Goat. G. G. Green. Letter H. Hat. House. Letter I. Igloo. Insect. حالا نوبت اینه که طرز نوشتنشون رو هم یاد بگیریم. Capital G. G بزرگ. Small G. G کوچک. Capital H. H بزرگ. Small H. H کوچک. Capital I. I بزرگ. Small I. I کوچک. حالا کلماتی رو که یاد گرفتیم با هم ترکیب می‌کنیم و عبارات مفهومدار درست می‌کنیم. Capital G. Small G. Green goat. بز سبز. Capital H. Small H. Hat on a house. کلاه روی یک خونه. Capital I. Small I. Insect and igloo. حشره و خونه اسکیمو. برای یاد گرفتن بقیه حروف منتظر درسای بعدی باش. لایکای شما باعث دلگرمی منه. اگه هنوز عضو کانال نیستین حتما عضو بشین. خدا نگهدار.